عشق، خیانت، تنیس و اینک دودی. سلام، توی این ویدیو برای بررسی فیلم چالشگرها یا چالنجرز میخوایم سری بزنیم به 2 فیلم دیگه و موتیف‌های تکرار شونده که از چالنجرز یک فیلم قابل قبول و پر از لایه‌های مفهومی و درونی میسازه. اگه به کارنامه موفق فیلمسازی لوکا گوادینیو، کارگردان ایتالیایی فیلم چالنجرز نگاه کنیم، متوجه یک نخ مشترک توی اکثر آثار این فیلمساز میشیم. برای اینکه بهتر متوجه فیلم چالنجرز بشیم، بهتره بریم برای مقایسه شباهت‌های این فیلم با فیلم شیرجه که سال 2015 تولید شده. در هر 2 فیلم ما با ماجرای دست و پنجه نرم کردن شخصیت‌ها با موضوعی به نام عشق روبرو هستیم. در فیلم شیرجه یک تعطیلات آروم کم کم تبدیل به یک چالش بزرگ روانی جنسی پرتنش میشه که شخصیت اصلی داستان یک ستاره مشهور موسیقی راکه که دچار یک آسیب شده و برای دوباره برگشتن به صحنه باید یه مدت زیادی استراحت بکنه. نقطه مشترک اول همین جاست. هر 2 فیلم نمایشی از تلاش شخصیت‌ها برای به دست آوردن قلب زن موفقی هستند که از نظر جسمی آسیب دیده. این آسیب جسمی ممکنه اون رو از همه موقعیت‌هایی که داشته دور کنه. پس ناخودآگاه به دنبال حفظ موقعیت‌های زندگی خودش با 2 قدرت کشش جنسی و شهرتی که داره هست. اما یک شباهت تصویری مهم دیگه هم بین این 2 فیلم هست. عینک دودی. شهرت و موفقیت 2 کاراکتر اصلی زن در هر 2 فیلم در واقع 2 جنبه مختلف شخصیتی برای اونها ساخته. یک شخصیت اجتماعی و عمومی و یک شخصیت درونی و خصوصی. در حقیقت این شهرت اونها رو بین یک کشمکش بین شخصیتی که در اجتماع دارن و شخصیت خصوصی خودشون گیر انداخته. عینک دودی یک جور سپر بین شخصیت درونی و بیرونی کاراکترهای این 2 فیلمه. در حقیقت با عینک دودی سعی میکنن شخصیت درونی خودشون رو حفظ کنن و با برداشتن این عینک وارد روابط اجتماعی و ارتباط با بیرون میشن. ارتباطی که البته سرآغاز تنش‌ها و کشمکش‌هاست. به طور مثال شخصیتی مثل هری که به نظر یک آدم برونگراست و زندگی رو از طریق روابط بیرونی تعریف میکنه، وقتی به ویلا میرسه و عینک دودی خودش رو کنار میذاره، یک آدم درونگرا و آسیب پذیر میشه. در فیلم شیرجه همه آدم‌ها و رابطه‌ها برای دستیابی به قدرت جنسی و شهرت کاراکتر زن تلاش میکنن تا از طریق شهرت اون بتونن به یک موقعیت بهتر برسن. اما چرا تنیس؟ قبلا هم در فیلم امتیاز نهایی یا مچ پوینت وودی آلن این ورزش به یک نماد و مفهوم مشخص تبدیل شده بود. ورزشی که نماد خوبی از رقابت درونی میسازه. 2 نفر تنها در 2 سمت زمین که بینشون یک تور کشیده شده و مدام توپ رو به زمین هم میفرستن. در فیلم چالشگرام همین استفاده مفهومی به درستی به کار میاد. جنگ و کشمکش درونی به شکل بیرونی به نمایش داده میشه. اما شخصیت‌ها نماد چه وجهی از زندگی تینا هستند؟ تینا به عنوان یک بازیکن حرفه‌ای تنیس جاه طلبی زیادی در زمینه ورزشی داره و میخواد به بالاترین سطح ممکن برسه. این هدف ممکنه با نیازهای زندگی شخصی و عاطفیش در تضاد باشه، به ویژه وقتی که باید بین تمرینات، مسابقات و رابطه با همسر و دوست قدیمیش یک تعادل برقرار کنه. تینا در مسیر کشف هویت خودش و شناخت واقعی از خواسته و نیازاش قرار داره. در واقع همه فیلم داره همین کشمکش درونی تینا رو به ما نشون میده. اون باید بین نقش‌های مختلفی که خودش به عنوان یک ورزشکار، همسر و فردی با احساسات و خواسته‌های شخصی هست تعادل برقرار کنه و بفهمه که واقعاً چه کسی است و چه چیزی از زندگی میخواد. در این مثلث شخصیتی دوست قدیمی تینا نمادی از گذشته و خاطرات و قهرمانی‌های شخصیت اصلیه که با روابط زندگی امروز تینا در تناقضه. همسر تینا نمادی از خواسته و نیازهای عاطفی امروز اونو. بزرگترین چالش درونی تینا ایجاد تعادل بین زندگی عاطفی و زندگی حرفه‌ایشه. کشمکش‌های درونی، اهداف و نیازهای تینا باعث میشه که اون یک شخصیت پیچیده و چند لایه داشته باشه. این تعارضات و نیازها به شکل‌گیری داستان و پیشرفتش کمک میکنه و نشون میده که تینا چجوری با چالش‌های مختلفی مواجه میشه و به دنبال راه حلی برای رشد و تکامل شخصی و حرفه‌ای خودشه. این عمق شخصیتی و مبارزات درونی تینا که حالا به شکل داستان بیرونی به نمایش گذاشته میشه، تینا رو به یک شخصیت جذاب و باورپذیر تبدیل میکنه که مخاطب میتونه با اون همزاد پنداری کنه. این لایه‌های مفهومی و عمیق شخصیت پردازی باعث شده چالنجرز به یک فیلم موفق و قابل بحث تبدیل بشه. ممنون که سینماچی رو دنبال میکنید.